آره اوکی. چرا نه اصلا همه چی اینو من میگیرم واسه میگم همه بچه‌ها چون خیلی حجمش زیاده واقعا. 30 گیگ بود چقدر بود 40 گیگ بود همه خب من خودم زبان میشه چیز ندارم. خواهی ضبط کنید راه چی؟ آنجا بخوای چیز کنی چیزش کن فقط واید ترین حالت باشه بزن 16 نمونش این برای خودشه این یکی داره میگیره اون داره میگیره گوش خودت علی آره اون گوشه من داره میگیره این حالا چیز خود شما خودش اونا هست تو یوتیوب میگم من واسه چی هم واسه دسترسی بهترشون کیفیت رو میاره پایین راحت میتونید بذارید وسطش فلان وگرنه سر چی نیست خودتون خواستید بگیرید اصلا واسه ویو اینا بس اگه تو با کات کردنش مشکل نداری ولی اصلا یک نه خب زیاده دیگه 5 ساعت وقتی میشه دیگه شما سخت مثلا یکی خواست ببینه 2 ساعت و نیم بخواد بره جلو دوباره بره جلو ببینه نه خودت میگم میتونی کاتش نه پارت پارتش سخت نمیشه میگیرم یه ساعت بریم خب بچه‌ها ببینید متال فورمینگ نان متال فورمینگ 2 تا درسن به نظر من چند روزه 28 29 30 امروز که 28 شب که یعنی ببین من هم تو ذهنم هفت اینا تمومه که برید شام و بعدش 3-4 ساعت بخونید ول نکنید پس 29 و 31 جولای بچه‌ای که فوتبالی هن این یه روزم بیخیال پرتغال بازی داره خب نه فوتبال دیگه کسی اونو نمی‌بینه دیگه چی یکی اینجا چیه فرانسه و بلژیک ساعت 6 ساعت 9 هم پرتغال من میگم نبینی کاش نمیگفت یعنی میگم اینو نگه دارید تو ذهنتون باشه این 3-4 ساعت شاید یهو بره ها خلاصه بازی یه احسن نه یعنی میگم شاید یهو بشینید پاش یعنی نگید اوکی من 24 ساعت وقت دارم به نظرم تایم زیادی کسانی که فقط دارن تو ذهنشونه که حتما لب مرزی باید پاس کنن نان متال رو حتما زمان بذارن خیلی بیشتر از متال ولی کسایی که یا پلیمری بودن یا اینکه نه فقط میخوان ترای کنن کال دو هم واسهشون مهم نیست متال رو بخونن نان متال هم با هم برن جلو خب متال فورمینگ 13 تا پی دی اف آقای باسینی داره 5 تا پی دی اف آقای اکتیس اوکیه چی جوری بخونیمش صفحه پی دی اف یک وقتتون رو زیاد نذارید پی دی اف یک فقط در حد کلی بخونید یعنی چیزی نداره که روخونی فقط داره بهتون میگه کل تمام دنیای متریال یه تیکه پروداکشنه یادتون باشه که این میشه درس ادوانس 2 دوستانی که حالا داشتن یا نداشتن ادوانس 2 میاد صحبت میکنه آهن از کجا میاد دوستان اور بوده اکسید بوده چی جوری ریداکشن انجام میده ریداکشن که انجام میده هم به اینجا برسم میدونم خیلیاتون میدونید ولی خب ببین مثلا یه واسه آهن یا هر چیزی این کوره ذوبه اوکی اینا چی ان Fe2O3 تا اینجا اوکیه چه اتفاقی میفته یه سری روشی به نام ریداکشن میاد و اینو میکنه Fe تا اینجا اوکیه و به صورت ذوب گوش بده ذوب یعنی از بالا میریزی اینجا ذوب میشه میاد اینجا میشه یک هات متال تا اینجا اوکیه هات متال رو چیکار میکنن به این فکر کن هات متال رو 2 روش داره یا میان باهاش شمش میسازن یا میان از اینجا یه چیزی میذارن و به صورت از اون بالا ریخته میشه میاد اینجا سردش میکنن و در آخر به شما مثلا یه چیزایی به نام ما اسلپ داریم بلوم داریم بیلت داریم اینا چی هن؟ یه کدوم خیلی بزرگه بلومه اسلپ شبیه اینجوریه بیلت هم که کوچولو ببین اینجا اوکیه به این صورت در نهایت بهتون میدن ولی شما از این استفاده نمی کنید چرا استفاده نمی کنید 2 تا دلیل داره یکی اینکه شکلی که میخوای و نداره 2 اینکه خصوصیاتی که میخوای نداره چیکار باید انجام بدی اولین فکر چیه واقعا
به نظر شما چیکار باید کنیمش؟ چرا قطعه؟ چجوری ریفاینش کنیم؟ حتما باید ذوبش کنیم؟ سواله. واسه همین میگم درس باید اینجوری بخونی. فکر کن، چون میگه که 5 تا سوال قبل از اینکه شروع کنم تشریحیه تا میتونید بنویسید. ولی میگه 2 تا سخت میدم، یعنی تحلیلی میدم. مثلا میگم تحلیلی بخونید. نکته‌ای نخونید ریز ریز. کل پی دی اف رو باید بلد باشید. بدونید که چه جوری داره میره جلو. سرفیس هم همین جوری دادا. چی گفت اجسن؟ این نبود اجسن چی؟ نیومد تو خود اجسن یادتونه یه جا داشتیم اجسن کوهیژن تو کوهیژن فلان. گفت اجسن چیه؟ واسه افرادی که بودن ویتینگ چیه؟ اتابیلیتی چیه واسه ایا؟ اینم همینه کلی میده 3 تا سوالش. ولی 2 تاش تحلیلیه. پس دوباره چیکار کنیم؟ با این بیلت ها با این بلوما چیکار کنیم؟ چه ایده‌ای دارید؟ من میخوام موتور بسازم. موتور هواپیما، موتور جت. اومد بیرون. پس چی شد؟ اینو چیا دارم؟ میگم پتروشیمی. ذوب‌آهن جاهایی که اصلا دست ما نیست خیلی بزرگ اکثرا ارگانیزیشن کشوری ان اونا دارن. ایتالیا 2 تا مثلا ذوب‌آهن داره اون داره. اونو میگیریم به صورت گفتم یادت باشه به اینا میگم بلوم، بیلت و اسلب. 3 نوعه. حالا من اینو میگیرم بلوم میگیرم میخوام موتورش کنم گذاشتم جلو چی کارش کنم؟ میخوام موتور اول وقت خصوصیات اون رو نزدیک کنی به چیزی که میخوای استفاده کنی. خب شکل دهی رو من اول میخوام قبل از هر چیزی. شکل دهیشو چیکار کنم؟ چرا نمیتونم بتراشم؟ کی پس کی تعیین میکنه؟ خوب و بد چی؟ بسته به ابعادی که نیاز داری دیگه باید به همون شکل اندازه پروپرتی که اونجا نیاز داری اونا ما چیز پس یعنی فقط نمیتونم طبق ساختار بگم. پس 2 تا بحثه. پراپرتی جیومتری. فقط شما بر اساس این 2 تا میتونید تصمیم بگیرید. جدا از هم نیستن. جیومتری من میخوام بتراشم. ولی وقتی میخوای بتراشی یادت بیاد که این میاد دستت بهترین حالت یک فولاد نیست، بهترین حالت آهن نیست، بهترین حالت فلز نیست. من میتونم برم بتراشم. اصلا یه مشکل شاید پیش بیاد. داکتایل نباشه. شکننده باشه تا ماشین بذاری بترکه. پس بعد از روش دیگه چه روشایی داریم؟ همیشه یادت باشه. 1 یا اینو ذوب میکنی. چی کار میکنی؟ ذوبش میکنی. بهش میگن چی؟ کاستینگ. ملت میکنیم که بشه کاستینگ. دومین کار چیه؟ همینو میریم ریفرم میدیم. ولی دیگه ملت نمیکنه. پس اولین کاتگوری که شما میخوای بذاری نسبت به تی ام میسنجی. اگر رفتی بالاش میشه چی؟ روش‌های کاستینگ. اگه زیرش کار میکنی میشه روش‌های پلاستیک دفورمیشن. فورجینگ یک بخش از اینه. گرفتی چی شد؟ کاستینگ اگه زیر تی اومدی دوباره این 3 تا حالت داره که نسبت به تی کریستالیزیشن که توضیح میدم که میشه cold working warm hot. ولی هات اینجا باز بالاتر از تی ام نمیره. پس سوال اول چی شد؟ وقتی من اینو گرفتم پس یعنی همیشه یادت باشه تو از این اومدی. این چیه؟ 1 جیومتری هیچ یه چیز ساده است. 2 پر حفره. پر چیه؟ پر خدمتت بگم پروزیتی. یعنی مکانیکی 0. پس تمام اینا شما باید به 2 تا چیزی، یکی اولیش به مکانیکال باید دقت کنی که میشه پراپرتی، دومی به جیومتری. کل درس میاد فصل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 چیکار میکنه؟ فقط راجع به کاستینگ حرف میزنه. پس 1 تا 9. پس یادت بیاد که درس داره چرا اینجوری دارم میگم کلی ببین. چون سوال که بهت میده یه فصل رو ازت میپرسه. میگه فلان کاستینگ چیه؟ فورجینگ فلان چیه؟ تو باید از بالا بهش چی باشی؟ احاطه داشته باشی. نمیتونی بری دونه دونه بخونی. 18 تا پی دی اف دوستان. از 10 تا 12 چیه دوستان؟ پلاستیک دفورمیشن. 13 میگه که چه حالا خود اینو چه چیزایی که از اینا رو گرفتی و میتونی چیکار کنی؟
ماشینینگ انجام بدی، CNC و تمام این کارا. 13 ماشینینگ و اکتیس 1 2 3 4 5 همه PM پاودر تمام شد. آقا این فرقش با اون چیه؟ تو فعلا ترادیشنال رو باید یاد بگیری، ببینی چه مشکلاتی داره، بعد بیای روی این. حالا توی اینجا واسه خوندن درس فصل 1 ساده ترین حالت صفحه میگم، هم اینجا ضبط میشه هم دوستانی که هست. صفحه 16 از صفحه اول میخوام بگم چه جوریه. صفحه 5 عکس گذاشته، متریال میره تو مانیفکتچرینگ، یه سری ولیو بهش میدی و میاد بیرون، تموم شد و رفت. چیزی که هر درس میخوندیم اولش. بعد میاد پایین میگه اسکرپ، ببین باید به چیا دقت کنی. همون صفحه میگه اسکرپ با ویست فرق داره. فرقشو میدونید؟ یکیش دورریز میشه دوباره. به این چیزای ریز فقط باید حفظ نباید کنید. سر همین میگم باید هر چیزی خوندی بی تفاوت راجبش رد نشو لطفاً. همین امروز سرفیس میخوام بگم، نمیدونم توی کدوم سوال بودید. پلاستیک دفورمیشن یادتونه داشتیم صحبت میکردیم، با شما هم حرف زدم. پلاستیک دفورمیشن گفتم عذرخواهی میکنم کامپرشن رزیدوال استرس بود. چه اتفاقی میافتاد؟ سطحو خراب میکرد اول، دیلامینیشن اتفاق میافتاد فلان، همه اینا یادته که گفتم مثلا رزولوسی کانسیکوئنسش چیه؟ همه گفتن بده. یهو اینجوری کردم گفتم فتیک رزिस्टنس رو ولی افزایش میدم و ازش کمک میکنیم. شما چی گفتی؟ گفتی چرا؟ چی جوری؟ ساده از اون نگذر. همین اومد. دقیق همین اومد. سوالش غلط بود متاسفانه. حالا یعنی بعدا اگه تونستید اعتراض بدن. سوالش غلط بود. چون اعتراض نکنید ما درست دادیم. بله. واسه کسان. یعنی میخوام بگم ساده نگذر. یعنی اسکرپ ویست خوندی بخون. رد نکنی ها. چیه بعدی؟ هیچ 7 8 هیچ پرایمری اینداستری همتون میدونید. نوشته دیگه. چیزی که نچرال ریسورس رو میاره، سکندری چیکار میکنه؟ از پرایمری میگیره، کانسومر میکنه. تمام کارهایی که ما انجام میدیم سکندری اینداستریه. چیه؟ سومی چیه؟ ترتیاری. اونایی که سرویس میدن. گرفتی؟ یه سری سرویس میدن. یه چیزای حفظی ساده که فقط باید بخونی بگذری. مانیفکتچرینگ اینداستری چیه؟ برو بعدی. 2 تا کلاس داریم. کانسیومر گود داریم، کپیتال. کانسیومر رو ما مستقیم میدیم، کپیتال نه، میدیم به یکی دیگه، اون میره مستقیم میده. اینا رو فقط بخون، وقت نذار، بخون، بفهم، حفظ نکن. برو جلو تا به اینجا میرسی که میگه یک پروداکشن، کل متریال رو اینجوری ببینید. پروداکشن داریم، مانیفکتچرینگ داریم، پست پروسسینگ داریم. تماما این سه تا. توی مانیفکتچرینگ اومده 2 قسمت باز کرده. گفته یکی ما میخوایم دوباره خود همینو گفته، یکی بهش میگیم پروسسینگ، یکی میگیم اسمبلی. شکل هست، به زیبایی آورده. و اینو حفظ کن. اینو بدون واسه رشت. تو پروسسینگ 3 قسمت کرده. نوشته یکیش شیپینگ، یکیش پراپرتی انهانسینگ، یکیش سرفیس پروسسینگ. یعنی چی؟ یعنی وقتی من یه چیزی میذارن جلوم 3 تا کار میکنم. یک شیپشه، 2 پراپرتیشه، 3 سرفیس که درس سرفیس رو خوندیم. سرفیس رو رفتیم خوندیم، پراپرتی رو نگهدار، شیپینگیم الان. شیپینگ دوباره 4 تا کرده. سالیدیفیکیشن گذاشته، دفورمیشن گذاشته، متریال ریمووال گرفته. کاتگوری کرده بفهمی چه خبره. اینو باید بدونی راجع به رشته تا، یعنی اینو خیلی زمان بذار و احتمالاً من حس می‌کنم یه تست از این تست که نداره، ولی یه چیزی توی مایا به اینا مرتبط میکنه. اینتروداکشنی میچینه بیاد تا پایین، میگه توی شیپینگ فلان، بعد صفحه باز میشه. یه عکس گذاشته مقایسه کرده که ما میریم جلوتر میخونیم. این اینتروداکشنه، یعنی زیاد وقت نذار واسش. پروسسینگ اپریشن رو باز کرده، همونطور که گفتم شیپینگ، پراپرتی، سرفیس. قبول داری؟ تو شیپینگ 4 تاه. یه سریا سالیدیفیکیشن میکنه. سالیدیفیکیشن کلمه از چی میاد؟ کاستینگا. به اینا میگن سالیدیفیکیشن. اینا رو چی میگن؟ دفورمیشن، پلاستیک دفورمیشن. بعد اومده متریال ریمووال، بعد اومده پروسسینگ اینوالوینگ پاودر. همینو گفت. به اینا میگه سالیدیفیکیشن، به این میگه دفورمیشن،
به این میگه متریال ریمووال، به اینم میگه پاودر پروسسینگ. شیپینگ شد. کل اینا که ما بهتون گفتیم چیه؟ شیپینگ. یعنی همینجوری رد کن برو. صفحه بعدی عکس هیچ گفته چی جوری بفهمیم خوبه؟ 5 حالت. کوالیتی بخون ببین کوالیتی چیه؟ پروداکت کوانتیتی چیه؟ ببین کوانتیتی رو من چجوری میخونم؟ کوانتیتی. The quantity of product made by a factory has an important influence on the way it چرت و پرت بده بره. حالا اومده ببین اینجا میخوام بگم نوشته low production 1 تا 100 medium production 100 تا 10,000. آقا مهمه که رفتی تو کارخونه یارو گفت بابا ما های پروداکشنیم. ما های پروداکشنیم یعنی چی؟ های پروداکشن گفت شما چقدر فهم می‌کنی؟ 100,000 تا 10,000 تا 1 میلیون 10 میلیون چقدر؟ بالا شما نوشته که خوشگله تو اینجا نوشته 10,000 تا میلیون. خب خوبه. من خود سر شده اون لحظه نمیدونستم. این یه مهندس باید بدونه. اینا رو دیگه به عنوان درس نبین. ولی میخوام بگم اینجوری نخونی بگی حالا یه چیزی نوشته رد کنی یا کوچیک‌ترین چیزا. پروداکت واریتی یعنی چی؟ گوناگونی پروداکتی که یه کارخونه میده. میری جلو. کپابیلیتی. دوباره خود همین کپابیلیتی 3 قسمت داره. ببین وقتی عدد داره میذاره واسه خودت تا الان چی شد؟ 5 تا چیزی گفته اینا با اینا کوالیتی چیو میسنجن؟ مشخصاتو میسنجن. یه دونه کوالیتی بود، یه دونه این بود. واسه خودت باز کن. در همین حد. حفظ نشینی اینجوری حفظ کنی ها. عدد بندی حفظ کن. عدد بندی. یعنی واسه خودت بگو 1 چیه 2 که بعدش که تموم کردی درسو دوباره بر نگرد. اضافه کاریه. چشاتو ببند. بگو درس راجبه چی بود از اول. همین الان دوستان همین الان تا اینجا گفتم درس راجبه چی بود. اوکی بخوای 5 قسمت کنی کل پی دی افو درست پی دی افو ندیدی حالا یا دیدید چی میتونی بگی؟ 1 مانیفکتچرینگ رو گفت که ولیو میریزی روش. 2 این شکل رو کشید. 3 5 تا چیزی داد. وقتی اینجوری باز میکنی وقتی سر جلسه سوال میبینی یادت میفته این فصل 1 اون قسمته. اون موقع تو از بسم الله تا تهش مینویسی. نمیری یه تیکه همینجوری بنویسی. فصل 1 چی نداره تموم شده رفت. در نهایت هم اومده یه چیزی به نام اسپایدر کشیده اینو یادت باشه. ببین میگه که کل با 5 تا چیزی که یکیش کوالیتی گفته، یکیش گفته مثلا کپابیلیتی، یکی ورایتی، یکی 1005 تا چیزه x y z. با اینا میسنجن که یک پروسس خوبه یا بده، یک متریال خوبه یا بده. به هر کیش یه عدد از 1 تا 5 میدن. تا اینجا اوکیه؟ حالا میخوای مقایسه کنی فکر کن راه 1 2 شده 3 شده یکی شده 2 یکی سخت بسنجی همه رو با هم. از یه نموداری استفاده میکنم به نام اسپایدر که 1 2 3 4 5 میسازن. روش اولیو میگن توی 5مین مشخصه بهترینه بقیه پایینترینه ولی یه چیز دیگه تو چیزهای دیگه بهتره. با همینجوری میسنجن. یادت باشه. یعنی عکس ترسناک دیدی یه نگاه کن ازش خودت بفهم چیه و برو بعدی. پس یادت باشه فصل 1 چی بود؟ شیپینگ اینتروداکشن. اسم بذار. 2 3 4 5 6 7 8 9 راجب کستینگ شروع میکنه. ملتینگ. خب کستینگ چیه؟ ذوب میکنی. پس همه کارمون با ذوبه. اولین چیز اینه که شما هول و هوشی بدونید ماده ها هرچی دنسیتیشون بیشتره ملتینگشون بیشتره. یادتون باشه اینو. اینجا گفته به احتمال زیاد تغییر داره. هولوش هم یادتون باشه آلومینیوم 600 کوپر 1000 کوپر و طلا و نقره همین 1000 تا اینجا اوکیه. آهن 1400 تیتانیوم 1600 اینو یادت باشه. آلومینیوم ساده ترین 600 همه طلا و جواهر و همه چی 1000 استیل اون یکی هولوش 1500 1600 هست. خب تیتان 1600 و یادت باشه چیزهایی مثل تانکسن تا 3000 هم میره. تا اینجا اوکیه؟ تانکسن رو خدمت بگم اون یکی چیه؟ اسمیوم، مالدنیوم. این یادت باشه تا 3000 میره.
کستینگا ببین کلا واسه خود دقیقا مثل این باید بسازی ها. اینم اینجا متریال ریمووال یادت باشه. ببین کلا فصلا رو یادت باشه. خب این یک تا. خب کستینگ چند تا روشه؟ سند، اوکی، اون یکی اینوستمنت، بعدی دای. چیاشو بخونم چیا رو نخونم؟ این سه تا رو هی در طول با هم مقایسه کن. قسمت یک سند، یک باید ببینی تا چه دمایی. ببین فقط به ماده فکر کن. چرا باید از چه دیدی ببین؟ فکر کن ماده داری، میخوای ماده رو چه؟ همه با هم خندیدی گفتن چیز خنده داریه به ما هم بگید بخنده. ببین انتقام ها رو دارم. ولی اینجا تو به ماده فکر کن. فقط ماده رو میخوای ببری از یک کدوم از این سه تا روش استفاده کنی. یک، ماده یه دمای ذوبی داره، باید ببینی کدوم خوبه. یادت باشه اینجوریه تمام. گرفتی؟ سند، اینوستمنت، دای. در مورد رافنس شما میخوای ببینی سطح چقدر خوب در میاد. رافنس فقط یه رافنس نگاش نکن، بگو چقدر صیقلیه، یک دو چقدر دیتیل میتونی کار کنی روش. یاد جواهرات، یاد دندون، تمام چیزهایی که به دیتیل نیاز داری. برعکسه همیشه اکثرا هم اینجوریه. یادت باشه اکثرا یادت باشه دما وقتی زیادم میشه، حالا درست این دلیلش یه چیز دیگه است ولی کلا تو طول درس میفهمی دما وقتی یکم زیاد میشه اکسیدیشن اتفاق میفته. یه سری لایه‌های اکسید میفته رو اکثر متال‌ها و اجازه نمیده رافنس صاف داشته باشی. یکم میریم جلوتر اینجا به این نتیجه میرسیم که هات فورمینگ نسبت به کولد فورمینگ، بدی هات فورمینگ اینه که سطح صافی به تو اونجوری نمیده. این تیه، این تی، این رافنس. یعنی بذار فکر کنیم قبل از اینکه شروع بشه. میگه ماده‌ای که دمای ذوبش خیلی بالای شما میتونی این استفاده کنی. بعدش این، بعدش رافنس. خب عذرخواهی میکنم منظورم به چه سطح بوده. رافنس حالا برعکس میشه. بذار چی بنویسم؟ سرفیس کوالیتی. کوالیتی بهترین کلمه. ببخشید. کوالیتی سطح اینا هم با هم ضدن دیگه. هر چی رافنس بالاتر باشه کوالیتی سطح. کوالیتی سطح واسه دای بهتره نسبت به این. دلیلش چیه؟ سند حالا میریم جلوتر از دیتیل. این اول بهت فقط یه کلی گفته. شن استفاده میشه وقتی میکشی بیرون اینا که ذوب شکلی گرفته شن روش بوده پس میبینی شنو. ولی دای فلزه همینقدر کودکانه. میری جلوتر حالا شروع میشه فصل 2. پس یادت باشه راجب سند کستینگ کلا اینو یادت باشه. شروع کرده سند کستینگ، اینوستمنت همه رو گفته ولی از صفحه 14 سند کستینگ رو با دیتیل رفته. گرفتی چی شد؟ پس فصلا رو یادت باشه. آقای سال فصل 7 مارزیا چی بود؟ بعد همینجوری فصل حالا که زرنگا فصل 8 گوبه. ببین مشکل اینه. آفرین نرسی منم خودم تون خوندم. چی؟ 9 تین بود. 8 تیک بود. 7 چی بود؟ سرفیس مودیفیکیشن. 6 چی بود؟ ریویو آن د سرفیس مودیفیکیشن. 5 فتیک بود. نه خوبه همین نزدیک ولی باید بدون. آخه امروز اومدیم بیرون از سرفیس. اینو بدونید. این واقعا چون سوال میده. خب سند کستینگ آقا ساده تون میگذرم. اینا رو دیگه دیدید. اگه هر جایی گیر کردی برو یوتیوب. سند کستینگ چیه؟ اولین بار که این درس رو خوندم اینقدر دیتیل داد. من که فلزی من پلیمری ام نانو تمامم. سند کستینگ اصلا من اسما رو یکی پسره چی گفت؟ کولد فورمینگ شما چی میگید؟ کولد فورمینگ؟ نه ببخش هیت تریتمنت چی میگید؟ میگید عملیات گرمایی. یکی گفت عملیات حرارتی کردیم. گفتم یعنی چی؟ من یعنی چون اولین بار کلمه‌ای چون میگم من متالورژی سند کستینگ کلی حرف زد خوشم اومد از این رشته. رفتم زدم فکر کردم مثلا دستگاه رباته. بعد فهمیدم یه چیزی که شم میریزن داخلش. میخوام بگم درس شاید خیلی میپیچونه. برو شاید ببینی خیلی ساده تر از این حرفاست. پس چیه؟ خب
این که میگم ببین چیه 100 بدون. سند کستینگ همه میدونید چیه. با اعتماد به نفس میگید میدونید. 100. نه یعنی کامل، یعنی از اول تا آخر. همون میخوام بگم دیتیلش رو باید بدونید. چیزی خب. یک، اولین چیزی که در سند کستینگ باید آماده شه چیه؟ از صفر. من میخوام کارخونه‌شو بسازم. اول باید زمینش رو بخرید. واقعا میگم فکتوری میخوام شروع کنم. نمیشه که همه بگم ما میدونستیم که ببینن چجوری دارم زجر میدم. نه آقا زمین رو خریدیم. نه واقعا میگم اولین چیز چی گفت؟ پترن، مول، ببینم چی میخوایم ازش. سفارش مشتری چیه؟ اوکی. نه اول نوع سنده. نه من نمیخوام بگم چیه. اوکی. سند، آماده سازی سند، همه منم اوکی ام روش. بعدی کوره. بعدی پترن بسازیم از اون سندامون. از رون سند یا پترن گرفتم. من منتظر مشکل شدم. پترن رو از چی میسازم؟ ما باید همه چی رو با دیتیل بدونید. و این درس اینو میگه. این که من میدونم بزنم بعدی نکنی ها. از بسم الله. اول شما چی میخوای؟ یه قالبی میخوای که توش شنا رو بریزی. شنو که بلدی. میریم تولید میخریم هر چی. قالبه از چه جنسی میتونه باشه؟ سوال بپرس. کدوم بهتره؟ اینا رو باید بدون بستگی داره. توی سوال نمیتونی بگی چوب مثلا نوشته چوب طویل نمیتونی استفاده کنی. چرا؟ رطوبت میزنه چی میشه؟ فلز خوبه، سنگینه و گرونه. پلاستیک دیدی؟ اگه حرف پلاستیک میشه ما پلیمری زرج میبینیم میگه پلاستیک. پلاستیک نمیتونی بذاری واسه چی؟ حالا کدوم سمت؟ این سمت یا این سمت؟ چرا بالا نمیذاری؟ دلیلا میگم اینا رو باید بدونی. از بسم الله بخون. اگه میخوای طول میکشه نه طول نمیکشه به خدا. بشین از اول وقتی میخونی اول سوال بپرس از خودت بعد بشین بخون. چون وقتی نکته رو میخونی رد میشی میگی یادت میره. ولی الان این سوال واسه پیش اومد. شما تا 4 روز دیگه یادت میمونه که این وری ساخته یا اون وری. اول قبل از اینکه میخوای شروع کنی دیسکریپشن رو بخون، از خودت 5 تا سوال بنویس. چون تو این تایم کم داریم. 5 تا سوال بپرس. پس ببین میریم جلو. سند کستینگ خیلی کوچیک نوشته که سند رو پکت میکنن در یک وود یا متال پترن. اوکی؟ Remove from the pattern and assemble with or without core and metal is poured into. شن دورش گذاشتن. اول اینو باز میکنن کامل پره. یه پترن میذارن توش. میبندن. باز میکنن پترن رو میکشن بیرون. که چیشه که اونجا خالی بشه. بعد میذارن. یا میگی آقا از کجا من چیو بریزم؟ مذابو بریزم. پس یه چیزی میخواد. میگیری چی میگم؟ فعلا هیچی نگو. فقط چی گفت پترن رو میکشی بیرون. اینو بدون از خودت سوال بپرس حالا برو جلو. حالا شروع کرد. قبل از هر چیزی اومده گفته که آقا یک اکثر متالا استفاده میشه. لیمیتیشن زیاد نداره ولی کیلوگرم تا تن. ببین این دوتا رو باید حیاتی بدونی ولی چیزای دیگه هم بدون. پس یعنی چیزای این یه دونه دماه یه دونه هم سرفیس کوالیتیه. میری جلو میگه تالرنسش. ببین این عدد رو نمیخواد حفظ کنی ولی باید بدونی دستت باشه. باید بدونی نیم میلیمتر تا 100 میلیمتر نوشته مثلا اینجا مینیمم درفت نوشته 1 تا 5. خب صفحه 8 PDF 2. میری جلو و در آخر میگه نورمال لید تایم. اینو یادت باشه سامپل 2 تا 10 هفته طول میکشه، پروداکشنش 2 تا 4 هفته. اینو نمیتونم حفظ کنم. تو ذهنت یک چیزی بساز که 10 هفته طول میکشه، خیلی طولانیه ولی تو 2-3 هفته‌ای کار جمع میشه. 10 هفته طول میکشه سند و یکی بیاره پترن رو بیاره فلان رو بیاره ولی تو 2-3 هفته تولید میشه. اینو یادت باشه تو ذهنت. عدد حفظ نکن. تو ذهنت یادت باشه یکی بهت گفت سند کستینگ من میخوام بکنم، تو ذهنت چی بیاد. 2 اینوستمنت کستینگ. یادت باشه اینوستمنت کستینگ اکثرا برای کوالیتی اومده. درسته کوالیتی دای بهتر از اینوسته ولی بعضی جاها اینوست میره جلو و از دای هم بهتر میشه. اوکی؟ و خیلی اومده برای 2 تا قسمت. یک جواهر، 2
برای کارهای مثل دندون پزشکی، جایی که ما غالب جایی که دیتیل برامون مهمه، حتی مجسمه سازی دیتیل اینوستمنته. پس یک، پس باید سطحش بهتر باشه، ولی از اون ور گفتم چی میشه؟ دماش محدودتر میشه. یه نمیتونی بری چیزای گنده رو. فقط توضیح داده. اینجا که میخونی نوشته درافت ریکوایرمنت نان، یعنی چی؟ یعنی درافت نداره. این حفظ باشه. الان میخندی میگی تو ذهنت می خب سوال میتونه بده کدوم یک از تا مثلا، حالا البته چی نیست، میگم یاد تستی میافتم، ولی شما باید بدونی، بهت میگه آقا راجع به درافت فلان بنویس، بدون درافت چی، چون حالا میریم جلوتر درافت داره، کانسپت داره. دای کاستینگ هم فکر کنم اکثرتون میدونید چند تا داین میریزن و سردش میکنن، کلا داریم سرد میکنیم، هیچ چیز خاصی نداشت. سند کاستینگ توضیح واسه یه شکل بزرگ کشیده، شکل رو نگاه کن. ولی بهترین قسمت صفحه 17 مهمترین قسمت. اول میگه شما باید پترن و کور رو بسازی، پترن رو باید بسازی، کور رو بسازی، بعد باید بری مولد رو بسازی. مولد با کور چه فرقی داره؟ همینجا سوال واسهتون ایجاد نشد؟ کور و مولد. قالبیه که با پترن داخل اون ساختیم. حالا اون کور اون تیکه‌ایه که ما نمیخوایم اصلا توش خالی باشه، با کور توش خالی باشه. ولی مهمه این کوره خیلی توش مهمه. دو تا چیز، یکی اینه که شما یه مولد دارید که کل باکسه، همتون درست. اون تیکه‌ای که ما پترنمون هست و اینا به کل اون قسمت کور میگن. دو تا اسمه، یه دونه کور به اون میگن، یه دونه وقتی پترن میذاری دوباره چیزی بخوایم بذاریم که ببین مثلا من میخوام یه چیز بذارم توش خالی باشه، یه چیزی به نام کور میذارم. دو تا کوره، یه دونه کوری داریم که اون قسمتی که تو پترن رو میخوای بذاری، یه دونه کورهایی هست که میذاری توی پترنت. تا اینجا اوکی شد؟ پس یادت باشه کور چون یه معنی میده هسته، میگن هسته کار چیه، منظورش یعنی قسمت فقط اونو میگی، مولو نمیگی. یه دونم کورهایی هست که شما میذاری برای اینکه میخوای تو خالی بذاری، یه جایی رو پر نکنه. اول پس بفهم کدومو پس درست میکنن، اول پترن رو درست میکنن یا مولو؟ اینجا میگه پترن باید بنویسی. بعد از اینکه تموم شد همش ساخته شد سالیدیفای. پس هنوزم نرفته. صفحه 18 مهمترین صفحه است. یادت باشه چون احتمالاً یهو مثلا میگه از اول تا آخر بگو، شما باید بدونی. خب ببین خیلی اجزا داره، من چیکار کنم یادم میره. آقا تعداد زیاده، چیکار کنم؟ واسه خودت شبیه داستان ببین چه جوری از کجا میخواد شروع کنه، چه اتفاق بیفته. از اول از بیرون باید چی داشته باشه؟ قالب. قالبه چی اسمش؟ قالبه خودش مله، دورش فلاک که میگن فلاسک. فلاسک. سوال اول چرا سمت راست و چپه؟ اینا چیزی که تو چی توضیح داده. چرا راست و چپه؟ چرا پایین بالاش نمیذاریم؟ ما یه مربع داریم میخوام شن پر کنیم ها. چرا راست و چپ میذاریم؟ چرا بالا پایین نمیذاریم؟ به این دلیلی که شما وقتی میریزی میخوای یه قسمت‌هایی هم خالی بذاری که یه سری گاز و چیزایی که داخله بیاد بیرون. اگه بالا بذاریم فلاسکا رو پس یک. پس فلاسک یه دونه سمت راست رو. بعدی چیشو بگیریم؟ خب حالا میخوام پر کنمش. اول چی میخواد؟ نوشته اینجا کور میخواد. ببین کور سند. اون قسمت وسط رو نوشته کور. تا اینجا اوکیه؟ بعدش دوتا اوپن رایزر گذاشته، یه دونه پشتش بلایند رایزر. فرقش میشه. اوپن رایزر به بیرون اوپن اسمش، بلایند یه جای کوچیکه. اوپن چیکار میکنه؟ اوپن ببین وقتی شما توی لوله آب میریزی یه سری گاز و اینا هم میاره، از اون ور میذاره بریزه بیرون. یکی کارشه. دومی کارش هم اینه که من اینو توی یوتیوب دیدم، اینجا نگفته. اوپن رو میذارن که یارو میریزه نمیدونه تا کی پر شده. تا حال من فکر کردی نمیباید بذاری تا از اون ور بریزه بیرون. اوپن رایزر یکی کارشه. از اون بریزه بیرون یعنی پر کرده دیگه. یکم بلایند رایزر داریم. قبلشه. اینجا چه اتفاقی میفته؟ میریم جلوتر میخونیم. یه سری ناخالصی‌ها اونجا گیر میکنه. یه چیزایی میذاریم گیر میکنه. دو. خب الان میریم جلوتر.
گیت داره، گیت که اینجا یعنی پس گیت و یه رانر چیه؟ پس یادت باشه از بالا ببین نوشته پورینگ بزین میگن تا اینجا اوکیه؟ کاپ دو تا کلمه کاپ میریزی چی داره؟ اسپرو یادت باشه اسپرو میخوره به گیت ورودی رانر به کور بین رانر چی داره؟ بلایند رایزر و اوپن رایزر کلو میگن سند این برو میگن تمام شد فلاسک گرفتی؟ اینجوری حفظ کن و از اول یادت باشه چون اینو عکس بعدی دوباره گذاشته عکس بعدی چی؟ بیرون خروجی نداره فقط اوپن خروجی اوپنه بلایند توه حالا سوالی که بده اینا رو چون شفاهی اینجوری بخون کور به اون قسمت وسط آره من گفتم کوردونوه یه دونه کور میذارن تو دلشه که اصلا اون قسمتی که پترن قرار بگیره بهش میگن کور فارسی حسه کار کجاست یکی بپرس ازت میگی کل فلاسک یه طرف کل مورد این تیکه کارمه حسه دیگه کور حسه کار کجاست چی اوکی دومین چیز این دوتا در کنار هم یادته باز و بسته میشد توی عکس کشیدتش که بالاییه رو که نزدیک به میریزی داخلش کپ میگن پایینیه رو میگن درک کپ و درک سوال بخواد بده یک ایشو مهم اینجا ببین تو فهمیدی همه درسو از اینجا به بعد هی نکته میده من چیکار کنم یادم نره واسه خودت توی یک خواهش میکنم یک ورق وردار همینجوری که گفتم بنویس فصل 1 رو بنویس چی بود فصل 1 چی بود کل شیپینگا رو گفت ها چیز خاصی نگفت ولی فصل 2 اول اینکه هر سه تا روشه این سه تا روش رو گفت ها یادت باشه تو همونجا در مورد اینو چجوری بنویسم توی کتابت به خدا میگم بنویس فصل 2 تو صفحه این صفحه اسخای میکنم این فصل 2 بنویس 1 سند اول بنویس در مورد سولیدیفیکیشنه ها یه صفحه 1 هم بذار که کل درس رو اینجوری که گفتم بنویس فصل 1 راجع به سند بوده اون این بوده سندو خدمت شما میگم اینوستمنت و دای بنویس راجع به تیش حرف زده که به این سمت راجع به سرفیس کوالیتی اینجوری خیلی کوچیک به این سمته چرا اینو میگم روز امتحان 1 ساعت قبل از امتحان اون صفحه رو یه نگاه فقط بندازی چون وقت نمیشه دوباره بخونی که این میفهمی از سند به این سمت چپیه راستیه گرفتی بعدم که تو میخوای بری فصل 3 دست خالی نمیری میای فصل 2 رو یه نگاه میندازی 3 روز وقت داری میتونی این کار رو انجام بدی کاری نداره نامتال هم الان میبینید چیز ساده ای. خب حالا ما کل اینا رو گفتیم حالا یه سری ایشوز اسمشو بذار ایشوز چیه اینو وقتی دیدن درس دیگه تموم شده هیچی نداره شروع کردن به چند تا چیزی پرداختن اولیش گفتن ما چند تا به قول معروف چی داریم درفت داریم یکی پترن الوئنس یعنی چی نوشته که آقا پترن الوئنس یعنی ما باید یه اجازه‌ای بدیم برای پترن که یکم جا باز کنه 3 نوعه نوع اول شرینکیج نوع دوم ماشینینگ سوم درفت شرینکیج همونطور که میدونی همه مواد وقتی لیکوید میشن سالید شرینکیج انجام میدن و خب پس بعد یکم اینو در نظر بگیری این درفت رو اجازه بدی بهش 2 ماشینینگ الوئنس به خاطر اینکه میای بیرون مخصوصا تو سند گفتم چیه کوالیتی خیلی بده باید بتراشی پس بعد یکم مثلا میخوای 10 سانتی متر باشه جسم نهایی چیزی که تولید میکنی اگه 10 سانتی متر باشه به هم ریخته باشه بخوای ماشینینگ کنی میشه 9 سانتی متر کوچیک میشه پس بعد 11 سانتی متر بذاری یه دونه پترن یه دونه خدمت شما میگم اینجا نوشته درفت الوئنس هست درفت چیه وقتی میذاری بخوای بکشی بیرون بعد یکم یه شیبی باید بدی فکر کنم 2 تا 5 درجه است باید بذاری بیاری بیرون چرا چون گرم شدن این یکم به هم میریزه پس یکم باید بذاری که بیاد و بره و یادت هست اینوست درفت نداشت وقتی که داشتیم تو ریویو میخوندم گفتم به چیزای کوچیک دقت کن خب پترن متریال تمام پترن متریال
میتونه اینی که گفتم وقتی از چی میخری، میخوای از کارخونه بخری، یه دونه که خود کل همه اینا کاپ و ماپ و همه چی رو هم باشه، 2 تا دونه بهت بدن. اسمش چیه؟ کاپ اند درگ پترن. یعنی 2 تا رو میگیری میذاری رو هم، دورشو شن پر میکنی میری بسم الله. یکم چیزای بالاتر، مچ پلید یا اسپلیت پترن یا سالید پترن واسه کوانتیتی های کمه، گرونتره و واسه کوانتیتی های کمه. یک کدوم میریم جلوتر، 2 تا روش به نام سویپ پترن و سگمنتال. این 2 تا رو بخونید، چون یهو ممکنه بگه سویپ پترن چیست. سویپ چیه؟ قدیمی ان اینا دیگه. اینا یه چیزیه که میذارن میچرخوننش. گرفتی؟ یه چیزی میذارن خاک و خالی میخوای کنی، پترن درست میکنه و تو اون انجام میدی. یا مثلا سگمنتال، فقط حفظ کن. من اینا رو چجوری حفظ کردم؟ سویپو گفتم یه پروفایل دیزایر مولد که ریوالو میکنه اراوند اسپیندل. کلمه اسپیندل پس یادم میمونه. دفعه بعدی اومدم ریویو کنم میگم سویپ پترن احتمالاً یه اسپیندلی داره، ریوالو میکنه و سویپینگ میکنه. من نفهمیدم چی شد، ولی وقتی بگی همینو مینویسن. 2 سگمنتال نوشته ببین meant for circular ring shape large. خب پس سیرکولار رینگ رو یادم میمونه. و 2 مینویسه instead of using a full pattern part pattern is used. به هم بگه سگمنتال چیه، من اصلا نفهمم چیه مینویسم instead of using full we use partial. فول استفاده نمیشه، پارشیال چی به خدا نمیدونم. مهم اینه میدونم کلمه یادمه. تو بگی سگمنتال من باهاش عدد ساختم، به هم وصل کردم. وقت نذار اینو حفظ کن. گرفتی چی شد؟ یه عکسی گذاشته، یه چیزایی میشه. خیلی زمان، مخصوصا الان که شما 3 روز وقت داری، وقت نمی‌کنی یه سری چیزا رو بری تا تهش در بیاری ببینی چیه. ولی من توضیح الان بهت میگم. پترن سازی دیگه اونجوری سازنده نیست. یه سری چیزا مکانیکی طور پترن واسط میسازه. اسکلتون که اسکلتی و به قول معروف چیز خاصی نداره. یه دونم دیستورشن الوئنسه. پس ببین یه سوال خیلی قشنگ میتونه بده از پس هی یادت باشه خود سوال اولی که میتونه بده چند تا الوئنس داریم بگو. چند تا داریم؟ چند تا به نظرتون داریم؟ 4 تا. یکی درفت، یکی ماشینینگ. ببین خب اشتباهی که از پایین شروع کردیم واسه بنویسیم، میدونم الان بنویسیم اولین چیزی که میگم یادت باشه درسو یادت میفته وقتی اینجا که میخوای بنویسی ایشو، اولین ایشو مینویسی درفت، واسه الوئنس مینویسی یه اسمی، بعد یک شیرینکیج گفتیم، آره، بعدش چی گفتیم اگه یادتون بیاد؟ ماشینینگ. 3 درفت. 4 که الان میخوام بگم دیسورتیشن. مشکل زندگی ما چی؟ بله. واسه می‌بینی چرا اگه این قدم خوشگل بذارن جلوت همه که میزنن. اینا میپیچونن. کوالیتی یادتون میاد بچه‌ای که بودن دیدی چی جوری بود جزواش یادتونه؟ شما خودت کوالیتی داشتی، کوالیتی دیدی چی کار کرد؟ به هم میپیچونه. واسه خودت میگم باید نظم بدی. همه ما استادیم، خودمون باید درش بیاریم. دیسورتیشن چیه؟ یه سری چیزایی مثل تی ال این اتفاقا خب ممکنه شروع کنه به این اتفاق بیفته. پس چه نیازی داره؟ یا ساپورت بذاری یا اینکه یا مثلا میدونی که این اینوری میشه، اوکی به این سمت میشه، پس اول اینوری بذار که به این سمت. فهمیدی؟ جون فهمیدی؟ آقا یه چیزی داری ممکنه بره به چپ، تو که میدونی میره به چپ، پس بذار سمت راست. همین میخندیم. سوال یهو میگه دیسورتیشن الوئنس چی؟ تو یهو میگه اسمش قشنگه که یادت باشه کمبر نوشته. من همین الان دیدم باید ببینی کمبر. چپلت و تمام. اگر بخوایم این پترن رو کشیدیم بیرون، کردیم توش، کشیدیم بیرون، خواستیم من یه توپی میخوام بسازم که توش یه توپ داره، نه ببخشید یه مربع. چجوری اینو بسازم؟ توش میخوام مربع خالی بمونه. میخوام یه توپی بسازم که توش اندازه یه مربع خالی باشه. یک فهمیدید سوال منو؟ شما وقتی یه پترن یه توپ میذاری میکشی بیرون خالی میشه، توش میریزی یه توپ میشه. من میخوام توپه توش خالی باشه. توی توپه یه قسمتی کور میذاری. کور خب چرا کور خالی؟ نه. یه چیزی هست، نه میخوام بگم چی جوری یادت باشه. من الان توضیح میدم که اینجا نوشته.
نوشته فکر کنم جلوتر نوشته اگه اشتباه نکنم. با یونکی اینجا ننوشته. نه میره صفحه 35 چی؟ نه بایانکی فورسز نه نیست، اینجا نیست، جلوتره. اون چیه؟ بایانکی. خب میذاری تموم شد، این که کاری نداره. و یادت باشه یه چیزایی داره به نام کور پرینت سرشه. خب وقتی میخوای بذاری چرا؟ یه کاری انجام میده. یکی این که الاین میکنه، چون یه این سمته یه این سمته. دو اینکه گاز باید اجازه میده بره بیرون. باید این یه سوال ایجاد کره چجوری الان دورش رو میگیره؟ بالاخره همینجور خودش به اون بالا وای نمیسته که چجوری دورش رو کامل میگیره؟ نه چپلت بالاهاش یعنی آب چپلت دیگه گیرش میدی. اون قسمتایی که اون چپلت رو گذاشتی باز اونجا هم نمیشه. چپلت میکنی تا جایی که میتونی. واسه همین خیلی چیزا نمیتونن. اجازه بده کامپلکسیتی سند هی میری به سمت بالاتر بدتر میشه. بعد ببینی کامپلکسیتی تغییرش میده. کامپلکسیتی دست تو نیست. وقتی میخواد شروع کنه پاودر پی ام او میفهمی که تمام روشایی که استفاده کردی اصلا کامپلکسیتی بهت نمیده. احتمالاً پوچ که میخوایم بریم سوال اصلی پیش میاد. حالا بریم اونجا. ولی اینجا بهت میگم خیلی کامپلکس رو بخوای بسازی دقیقاً میگی کجا نگه دارم، چند تا کور بذارم، کره رو خود کور رو کجا بسازم، کی کور رو بسازه. نه واقعا تمام. فقط در آخر میگه که این کور شما چه خصوصیاتی مهمه. میگه خب ببین خیلی یه ساده است که داره میره توی کجاست کور. میگه مثلا تو اینو نخوندی، سوال بده کور چه خصوصیاتی داره. اول قبل از اینکه به درس فکر کن منطقی بهش فکر کن. بگو که کور تو کجاست؟ توی وسط ذوبه. پس اولین چیز باید گرمایی مکانیکیش خوب باشه تا جایی که ببین نوشته good dry strength and hardness نوشته after baking. پس یعنی چی؟ اینجا توضیح ندادی. یعنی پس کور رو بیک میکنن، یعنی اون کور که میخوام بسازن بیک انجام میشه. دو sufficient green stringent یعنی چی؟ که بتونه شیپ رو نگه داره. بعد ریفرکتوری یعنی چی؟ رفرکتوری شنیدی؟ همون ترمال استابیلیتی خودمون میشه. سرفیس اسموثنس چرا؟ چون احتمالاً داخل دیگه میخوایم وقتی میگیم. و پرمیبیلیتی یعنی چی؟ مهمترین قسمت تو تمام کستینگ یادت باشه. این یعنی یه درس کلیه. گاز بهش میگن پوروزیتی، نان متالیک مثل سرامیک، اکساید که سرامیکه، پلیمر یا سولفور، فسفر یا چیزای متالیکه اینکلوژن بهش میگن. اینکلوژن با پوروزیتی چه اتفاقی میفته اگه داشته باشیم تو ماده؟ میدونید؟ استحکام چه معنی میده؟ مدول UTS هر استرسی که میشناسی کم میشه. تا اینجا اوکیه؟ پس تا بدترین چیز برای یک متال چیه؟ پوروزیتی. و یه چیز دیگه هم داریم که شیرینکیج که اتفاق میفته بعضی وقتا. اون شیرینکیج یه قسمتایی که اونم باز مربوط به ساختاره بهش میگن شیرینکیج پوروزیتی. تا اینجا اوکیه؟ پس شیرینکیج، خود پوروزیتی، اینکلوژن بدترین چیز برای چیه؟ برای متاله. حالا کجا اتفاق میفته؟ آیا توی یک چیز اگر سالید باشه، جامد باشه اتفاق میفته؟ نه، فقط توی لیکوید. پس یک، اینو یادت باشه همیشه این گوشه. دو، چون پس بزرگترین ایشوز و پرابلم اینه دونه دونه جایی که میخونیم سند رو داریم میخونیم از نظر پوروزیتی ببین. اینجا رو از این سر. یعنی همین الان دوستان به نظرتون کدوم یکی از اینا بدترینه و بهترینه؟ سری نگو، فکر کن. کجا؟ مگه اون اوپن رایزر نبود؟ تو دای. چرا؟ میریم ولی با این دقت برید. مهمترین ایشو رو باید بلد باشین.
سوالی هم که بدن احتمال همچین چیزی میدن. مهمترین، بدترینش دایه. چرا دایه؟ با فشار میزنید جا نیست، یهو هر چی هست میره داخل. توی اینوستمنت و بعدش سند بدتره، بعد اینوستمنت. ولی اینجا توی چیه کلی صحبت نکرده، ولی میره جلوتر میفهمی که اینوستمنت به خاطر اینکه دیتیل میخوای، رافنست کم باشه، پایین ترین حالت، کمترین چی اینوستمنت پایین ترین چیو داره، پروزیتیو داره. ولی سندم میتونه برسه. چیکارا میکنن که میریم جلو داریم. از اینجا به بعد فصل 2 تموم شد. فصل 3 همین ساده. فصل 3 کل حرفش یک کره بود، صحبت کردیم. چرا نه؟ مرسی. آره اوکی من بعد از امتحان شدم می‌بینم. اوکی. مرسی. تشکر.